سلام خدمت دوستان و همکاران عزیز. با یکی دیگه از برنامه‌های تعمیراتمون در خدمت شما هستیم. کانال ما رو ممنون میشیم سابسکرایب کنید تا از برای تعمیرات دیگه‌مون هم باخبر شید. گوشی که واسمون آوردم گوشی جی7 پریمی باشه. LCD شکسته، ما می‌خوایم LCD شو واسهتون عوض کنیم. اول میام گوشی خاموش کنیم. خاموش نمیشه، حالا دیگه لمسش خوب کار میکنه، بعد میذاریم روی سرکاتور که داغ شه. ما چون LCD شکسته میخوایم LCD رو عوض کنیم، اینطوری دارم بازش میکنم. ولی اگه شما مثلا واسه باز کردن یه سوکت یا هر چیزی میخواین گوشی باز کنیم، باید دقت کنید که LCD خراب نشه. ما الان LCD رو جدا کردیم. خب میخوایم LCD جدیدمون رو بیاریم و روی بردمون نصب کنیم. قبل از اینکه LCD رو نصب کنید، سعی کنید کنارهای فریم رو قشنگ پاک کنید که چسبی زیرش نمونه و LCD جدیدی که میاریم قشنگ بچسبید. واسه LCD جدیدی که میخواین بذارین روی فریم، سعی کنید روی این دوتا قسمت چسب نریزید، چون باز میشه یکم عملکردشون ضعیف بشه. کنار هاشون چسب بزنید، روی این دو قسمت اصلا چسب نزنید. باید بردمون رو تمیز کنیم که LCD که میاریم قشنگ رو کار بشینه. خب دوستان، یه نکته‌ای که اینجا میتونم واسهتون بگم اینه که گوشی رو نگاه کنید، این قسمتش سنسور تماسیه. اگه LCD که روی فریم میخواین بذارین اینجاش خوب نچسبه این قسمت، موقع زنگ زدن واسهتون مشکل ایجاد کنه. پس سعی کنید حداقل این قسمت LCD که میذارین خیلی قشنگ بچسبه رو کار. خب ما الان میخوایم LCD جدید رو بذاریم رو کار. خب دوستان، این LCD خود گوشیه که متاسفانه دچار سانحه شده و شکسته. به درخواست دوست عزیزمون LCD اصلی واسش آوردیم، شرکتی، که میخوایم روی کار نصب کنیم. خب اینم از LCD جدیدمون. خب حالا نوبت LCD که وصلش کنیم به گوشی. اطرافش هم چسب میزنیم واسه محکم کاری. این چسب تقریبا یه 5-6 ساعتی بمونه خوش میشه دیگه، چسبا رو در میاریم. خب دوستان،
کار این گوشی ما تقریبا دیگه تموم. LCD کاملا سالم نصبش کردیم. تست هم ازش بکنیم. اگه قشنگ کامل کار میکنه. دوستان عزیز، واسه دیدن ویدئوهای بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید. با تشکر.